سلام به شما عزیزان و همراهان خوبم. در این ویدیو میخوام آگاهی های خدمت شما بدم که پیشگیری بکنید از سرطان و دوری بکنید از مواد و وسایلی که تو خونه هاتون قرار میدید و با خیال راحت دارین زندگی میکنید ولی نمیدونید که اینها باعث بیماری های مختلف در شما میشن. اینها رو بد نیست با هم مروری داشته باشیم و بشناسیم و ازشون دوری کنیم. با من همراه باشید با یک ویدیوی پیشگیرانه و جالب توجه. عزیزان، بدن انسان ورودی های مختلفی داره. برخی از مواد از طریق لامسه وارد بدن ما میشن، یعنی با لمس کردن مواد بیماریزا میتونه وارد بدن ما بشه. بعضی مواد هستن از طریق بویایی وارد بدن ما میشن، یعنی با بوییدن اون مواد فرار و اون گازها وارد مخاط بینی میشن، وارد خون میشن و در کل بدن منتشر میشن که میتونه این مواد مفید باشه یا میتونه مضر و سرطانزا باشه. و روش دیگه خوراکی هست یا چشایی، از طریق خوراک مواد وارد بدن ما میشن و میتونه مفید یا مضر و سرطانزا باشه. حالا ما از وسایلی که داخل خونه ها استفاده میشه و اون وسایل میتونه مضر باشه برای شما میخوایم شروع بکنیم و بگیم و قصدمون این نیست که شما نگران بشید. اتفاقا میخوام روشایی رو بگم که شما پیشگیری بکنید و جایگزین بکنید این وسایل رو با وسایل سالم‌تر. خب بریم سراغ خوراکی های سرطانزا. چه موادی سرطانزا هستن، بیمار کننده هستن و از طریق خوراکی وارد بدن ما میشن؟ اولیش بطری های پلاستیکی است. بطری های پلاستیکی هم در واقع مواد شیمیایی دارن که خصوصا بیسفنول A که این ماده رو برای سخت شدن ماده پلاستیکی درش به کار میبرن، مواد پلاستیکی، و وقتی که شما خصوصا در معرض حرارت قرار بگیره ظروف پلاستیکیتون، مواد مضر و سرطانزا درش آزاد میشه. بنابراین توصیه میکنیم که ظروف پلاستیکی رو به حداقل برسونید. حتی برای نوشیدن آب هم از ظروف سفالی، ظروف شیشه‌ای و ظروف سالم دیگه استفاده کنید. ظروف پلاستیکی عزیزان هم روی مغز اثر میذاره، هم روی غدد جنسی اثر میذاره. باعث خیلی از نازایی ها شده، باعث شده که روی پروستات اثر منفی داره و هورمون های جنسی رو در آقایون کم میکنه و حتی روی نوزادان، روی خردسالان در واقع اثرات زیادی داره. میکروپلاستیک ها وقتی وارد بدن میشه اینها عوارض خیلی جدی رو برای بدن داره و پلاستیک ها رو سعی بکنیم در زندگی ها به حداقل برسونیم. وسیله دیگه که سرطانزا هست و در آشپزخونه های ما وجود داره ظروف نچسب هست. عزیزان، ظروف نچسب روش یک لایه شیمیایی هست که این در حین غذا مواد سمی آزاد میکنه و باعث میشه که در واقع به مرور زمان وارد غذا میشه و وارد بدن ما میشه. هم ذرات سمی و هم گازهایی که حاوی فلوراید هست آزاد میکنه که اینها سرطانزا هستن. بنابراین ظروف رو هم حتما بایستی اصلاح کنیم، ظروف سلامت محور استفاده بکنیم. ظروفی که شیشه‌ای هستن خوب هست، ظروف سنگی خوبه، ظروف سفالی، و ظروف تفلون ظروف خوبی نیستن. اگر ظروف سرامیک پیدا بکنید ظروف سرامیکی بهتر هستن و ظروف مسی، ظروف آهنی به شرط آلومینیوم نباشن، چون خود ظروف آلومینیوم هم مواد مضری وارد غذا میکنه که باعث بیماری آلزایمر حتی میشه و اون آئلی که اضافه میشه جایگاه‌هایی که مربوط به چسبیدن آهن هست رو پر میکنه و افراد زمانی که گوشت میخورن میبینید کمخونیشون برطرف نمیشه، چرا که اون جایگاه‌هایی که آهن گوشت باید وارد خون بشه و بچسبه پر شده با آلومینیوم و اون مولکول‌های آلومینیوم و ذرات آلومینیوم که باعث کمخونی میشن، باعث آلزایمر میشن. بنابراین ظروف آهنی، چدنی، در واقع چدنی اصل که آهن رو بزنید بچسبه، اونها چدن اصل هستن و از اون ظروف هم میتونید استفاده بکنید. ماده بعدی که سرطانزا بودنش و بیمار کننده بودنش بر کسی پوشیده نیست و تمام محققین و دانشگاه‌های مختلف که کار کردن روش عزیزان به این نتیجه رسیدن که این ماده سم هست، شیرین کننده های مصنوعی هست. شیرین کننده ها رو از تو خونه ها باید بیرون ریخت، باید به حداقل رسوند، خصوصا بعضی هاشون که ناشناخته هم ممکنه باشن، مثل آسپارتام، مثل آسولفام، مثل ساخارین، مثل سوربیتول که باعث سرطان میشن، باعث مشکلات کبدی میشن و باعث مشکلات گوارشی میشن. حتی بعضی از اینا رو تو خوشبو کننده های دهان، تو آدامس ها، تو بستنی ها، تو خمیر دندون ها استفاده میکنن، تو پاستیل ها استفاده میکنن، خصوصا مثل ساخارین که یک شیرین کننده هست که 350 برابر
از قند شیرین‌تره و این بسیار سرطانزاست و بسیار مضر. همچنین فلوراید که در خمیر دندان‌ها استفاده میشه و اینها هم جزو مواد مضر هستند. بنابراین تا دیر نشده بهتره در واقع اصلاح کنیم، اطراف خودمون رو پاکسازی بکنیم، از شیرین کننده های طبیعی استفاده بکنیم، از قندهای طبیعی، قندهای چپگرد یا چپگرا اصطلاحاً، قندهایی که در طبیعت هستند و از شیرین کننده های طبیعی به جای قندهای مصنوعی حتما استفاده بکنید. بحث بسیار مفصلی قندها، خیلی از بیماری ها مثل کبد چرب، مثل آلزایمر، مثل بیماری های خودایمنی، مثل انواع بیماری های اعصاب و روان و کمخوابی ها ایضاً برمیگرده به مصرف بیش از حد این مواد قندهای مصنوعی. بنابراین این ماده رو از زندگی هاتون سعی کنید بیرونش بکنید. مورد بعد عزیزان سرخکنها هست. زمانی که با روغن زیاد غذا رو سرخ میکنید، موادی به نام آکریلامید اضافه میشه در غذا که حتی رنگ غذا تغییر میکنه. به شدت برای سلامتی ما مضر هست و آسیب میزنه. ما اصلا در قدیم سرخ کردن نداشتیم، پختن داشتیم. میپختیم نه سرخ کردن. با آرامش میذاشتیم غذا رو طی چندین ساعت بپزه و الان غذاها رو سریعا میخوان با حرارت بالا بپزن و سرخ کنن که قطعاً ساختار مولکولی تغییر میکنه، قطعاً باعث آلرژی میشه و بیماری های مختلف رو به همراه داره، چون آکریلامید یک ماده بسیار مضر برای غذا هست که آزاد میشه و اثر میذاره روی بدن. از دیگر لوازم سرطانزا عزیزان در خونه ها و آشپزخونه ها مایکروویو هست. مایکروویو تحقیقات زیادی نشون داده که اشعه هایی که به غذا در واقع تابیده میشه تا غذا با حرارت بسیار زیاد از درون پخته بشه، نشون داده که 30-40% ویتامین B12 در اونها از بین میره. و پروفسور شوارتز در یک پژوهش اعلام کرد مایکروویو امکان تغییر در اتصالات مولکولی رو ایجاد میکنه و این تغییرات روی DNA اثر میذاره و سلول های سرطانی رو ایجاد میکنه. بنابراین مایکروویو رو حتما حذف کنید. مایکروویو اصلا دستگاه قابل اعتمادی برای پختن غذا نیست. یک وسیله مضر دیگر رو هم در آشپزخونه خدمت شما بگم و اون هم اسکاچ های کهنه هست. زمانی که اسکاچ رو خیلی میذارن میمونه، حالا بعضیا میخوان صرفه جویی کنن یا اطلاع ندارن، این اسکاچ های کهنه هم میتونه باکتری های مضری رو در اون خودش پرورش بده یا قارچ هایی رو که میتونه این باکتری های و قارچ ها در فضا پراکنده بشه یا اگر خراشی روی دست بود وارد سیستم خونی بشه. بنابراین اسکاچ ها رو یا در فضای آزاد و نور خورشید بذارید که ضد عفونی بشه و خشک بشه و یا اینکه تون عوض بکنید اونها رو. اولین وسیله‌ای که میگم خدمت شما اون رو باید بذارید کنار، شمع‌های معطر هست عزیزان. شمع‌های معطر موادی رو در هوا متساعد میکنن که اون مواد در هوا تبدیل بشه به فرمالدهید و فرمالدهید مشکلات مختلفی رو به بدن ما تحمیل میکنه. ماده سرطانزا و مضری هست. پس به جای شمع‌های معطر که برای خوشبو کردن هوا استفاده میکنید یا به هر دلیلی استفاده میفرمایید، از شمع‌های استفاده بکنید که در واقع شمع‌های خصوصا شمع‌هایی که با موم عسل درست میشه و بعضی فروشگاه‌های ارگانیک من دیدم اینا رو دارن، یا شمع‌هایی که در گذشته استفاده می‌کردید مواد مثل پارافین و پالموئین ها داشت، میتونید از اونها استفاده بفرمایید. بنابراین شمع‌های معطری که اسانس دارن از طریق مخاط بینی در واقع مواد سمی رو وارد بدن میکنه. ماده بعدی مضری که عزیزان در محیط زندگی‌های ما وجود داره، موقعی هست که لباس‌های خودتون رو میدین به خشکشویی. در خشکشویی‌ها از مواد شوینده بسیار بسیار مضری استفاده میکنن که دیدید یه بوی خاصی داره وقتی لباس‌ها رو میگیرید. اون مواد هم اثبات شده طبق تحقیقات که میتونه آسیب زننده و سرطانزا باشه. بهتره که لباس رو که میگیرید از خشکشویی بذارید 1-2 ساعت در هوای آزاد و بوش بره و بعد بذارید داخل کمدتون و استفاده بفرمایید. مورد بعد که از طریق بویایی عزیزان وارد سیستم تنفسی ما، سیستم خون ما میشه و مضر هست، 100% مضر هست، اتکلان‌های شیمیایی، اتکلان‌هایی هستش که مردم دائم دارن از اونها استفاده میکنن. اینها رو بهتره که در انتخاب اتکلون در واقع دقت بفرمایید و حتی المقدور کمتر استفاده بکنید و حتی المقدور اگر بدنتون بوی میده، بوی عرق دارین و اینها، از مواد ارگانیک استفاده بکنید. برای رفع بوی بد عرق هم روش‌هایی وجود داره که از درون پاکسازی‌هایی را انجام بدید و اگر ماست خور هستید بدونید که ماست یکی از اون موادی هست که بوی بدی ایجاد میکنه برای عرق
و بدن وقتی اسیدی میشه بو میده. بنابراین از روش‌های پاکسازی استفاده بکنید به جایی که از ادوکلون‌ها بیشتر استفاده کنید که هم باعث آسم و آلرژی، خصوصا آلرژی میشه و هم باعث برخی از اختلالات هورمونی میشه در بدن. بنابراین اختلالات عصبی، هورمونی و حتی اختلالات جنسی رو میتونه به همراه داشته باشه و توصیه من این هستش که از ادوکلون‌های شیمیایی کمتر استفاده بکنید و از عطرهای طبیعی استفاده کنید که البته کمیاب هم هستن، ولی واقعا میارزه که بگردیم و پیدا بکنیم عطرهای طبیعی رو. مورد بعد از آن شوینده ها هست، مواد شوینده که اسانس میزنن داخلش. این اسانس ها از طریق بینی وارد جریان خون میشه. یکی از علت‌هایی که حافظه ها اینقدر کم شده، آلزایمر ها اینقدر زیاد شده، این شوینده هایی هست که استفاده میکنن، خصوصا خانم ها اطلاع ندارن و این شوینده ها، خصوصا شوینده هایی که مثل وایتکس و اینها استفاده میکنن و اون اسانس ها و گازهای سمی که ازشون متساعد میشه، همه اینها اثبات شده که بیماریزا هست، هم آلزایمر میاره و هم در واقع سرطانزا هست. بنابراین ما بایستی بریم به سراغ استفاده از شوینده های طبیعی که در این زمین هم محققینی که سلامتی براشون مهم هست کار کردن، تولید کننده ها کار کردن و شوینده های سالم و طبیعی رو من دیدم در فروشگاه‌های مختلف که ارگانیک میفروشن وجود داره و میتونید شما هم تهیه بکنید. به سایت های معتبر مراجعه بکنید، میتونید تهیه بکنید، از شوینده های بدون اسانس ترجیحاً استفاده بکنید. من تعمداً از آن جایگزین های سالم رو خدمت شما میگم که شما دغدغه نداشته باشید، استرس نداشته باشید و برید سراغ جایگزین کردن و بتونید زندگی سالمی داشته باشید و بدون عارضه و بدون بیماری های صعب العلاج با دلی خوش و عمر طولانی زندگی بکنید. بنابراین من در این چنل سعیم بر این هستش که مطالب سلامت محور رو خدمت شما بگم، مطالبی که اثبات شده و مطالبی که میتونه کمک بکنه به زندگی بهتر شما. اگه شما هم دوست دارید با من همکار باشید، با لایک و کامنت خودتون، یوتیوب این ویدیو رو به افراد بیشتری نشون میده و ممنون میشم از اینکه شما با ما همراهی بکنید با کامنت های پرمهرتون. خوشبو کننده های هوا که فتالات داره و این فتالات وارد بدن میشه و یکی از مواد سرطانزای اثبات شده هست. بنابراین سعی بکنید محیط کارتون، منزلتون رو اگر میخواین خوشبو بکنید با مواد گیاهی معطری که قدیم هم مصطلح بوده دود میکردن، دودهای معطر مثل دود کندر، خصوصا مثل اسپند بسیار عالیه، کندر، اسپند، خاکشیر و یک سری گیاهان معطری که شما میتونید در فضای منزلتون قرار بدین و گل‌های طبیعی که خوشبو بکنید فضا رو و از این خوشبو کننده های شیمیایی حتما دوری بکنید. اگر علاقه دارید به اطلاعات تکمیلی در مورد عطرها میتونید از چنلی که در دیسکریپشن لینکش رو میذاریم استفاده کنید، برید حتما ببینید. این چنلی هست که در مورد انواع رایحه‌ها و اثرگذاری اونها صحبت میکنه و اطلاعات بسیار جالبی در مورد عطرهای مختلف تو سطوح مختلف داره. میتونید از این چنل اطلاعات و آگاهی خودتون رو افزایش بدید. حوزه عطرها بسیار وسیع هست که توصیه میکنم به دیدن این چنل. مورد بعد سرطانزاهایی هستن که از طریق لامسه و پوست وارد بدن ما میشن که مهمترینش که شاید براتون عجیب باشه رسیدهای حرارتی هست. رسیدهای حرارتی که در واقع یک لایه شیمیایی روش هست که با حرارت در واقع رد میندازه و دیگه نیاز به جوهر نداره، مثل این رسیدهای بانکی، مثل رسیدهایی که از دستگاه پوز بیرون میاد. اینها رو خیلی مراقب باشید. حتی اگه دستتون چرب باشه، کرم زده باشین، 2 ثانیه اگر روش نگه دارید اون مواد وارد پوستتون میشه. اگر کارتون طوری هست که باید در تماس با این رسیدها باشید، از دستکش استفاده بکنید و حتی المقدور همراه خودتون تو کیف و اینها هم نگهداری نکنید. مورد بعد که از طریق پوست وارد بدن میشه و مواد سرطانزا رو وارد خون ما میکنه لوازم آرایشی هست. لوازم آرایشی که مواد شیمیایی داره، اینها رو سعی کنید کمتر استفاده بکنید، خصوصا لاک ناخن یا اینکه یک سری موادی که روی صورت و اینها استفاده میکنن. برید سراغ مواد ارگانیک و طبیعی که تولید کننده های ارگانیک هم زیاد شدن و سعی کنید از اون مواد استفاده بکنید و همه موادی که به صورت شیمیایی دارن تولید میشن، اینها کارخونجات و شرکت هایی هستن که بیزینس براشون مهم هست و سودآوری و سلامتی
هیچ اهمیتی براشون نداره و ما بایستی خودمون به فکر سلامتی خودمون باشیم. عزیزان خیلی وقتا شاید هستین که در فامیلتون، دوستانتون یه نفر ناگهان دچار یک سرطان، دچار یک عارضه بد، یک بیماری بدخیم میشه. بنابراین سعی بکنیم که پیشگیری کنیم. پیشگیری هزینه‌اش کمتر هست با افزایش آگاهی، با شناخت، با اینکه بدونیم این مواد مضر هست و سازگار با بدن ما نیست و اکثر این مواد شیمیایی آرایشی در واقع اینها باعث اختلالات هورمونی، اختلالات عصبی و بیماری‌های مثل کیست و سرطان در بدن ما میشه. من به صورت کلی میگم، شما میتونید تحقیق کنید و جزئیاتش رو هم در سایت‌های مختلف ببینید، اثرات مضر این مواد رو. ماده دیگه‌ای که از طریق لامسه باعث بیماری میشه عزیزان لباس‌های زیر موادی هست. لباس‌های زیر موادی که در واقع میچسبه به پوست و این باعث هم عرق کردن و هم ایجاد قارچ و عفونت و اینها میشه و از زمانی که لباس‌های زیر موادی رو استفاده کردن، خصوصا در خانم‌ها، سرطان پستان زیاد شده در اونها و بیماری‌های قارچی و عفونی زیاد شده. بنابراین توصیه میکنم که برای لباس زیر وسواس خاصی داشته باشید در انتخاب پارچه‌اش و سعی کنید پارچه‌های نخی و پنبه‌ای باشه. عزیزانی هم که میخوان این محصولات سالم رو پیدا کنن یا ممکنه براشون سخت باشه، میتونن به سایت دکتر گرین لایف در کسانی که خارج از ایران هستن مراجعه بکنن و عزیزانی که در داخل ایران هستن سایت خانهاحسان.com برخی از این مواد ارگانیک مثل همین لباس‌های الیاف طبیعی یا عطرهای طبیعی رو میتونن از این سایت‌ها سفارش بدن و در به منزل تحویل بگیرن. مورد بعدی امواج هستن. امواجی که از طریق پوست وارد بدن ما میشن، امواجی که دکل‌ها، وای فای و سیستم در واقع الکترونیکی در اطراف ما هستن روی بدن ما اثر میذارن. این رو هم بایستی در جمع باشین که حتی المقدور موقع خواب که 7-8 ساعت از عمرمون رو، 1/3 عمرمون رو در اتاق خواب هستیم، اون تایم رو تایمی بذارید که در واقع وای فای رو خاموش بکنید، موبایلتون رو حالت پرواز بذارید و سعی بکنید وسایل الکترونیک در اتاق خوابتون نباشه که کمترین عوارض رو داشته باشه. و من برای اینکه این امواج، مواد و مواد مضری که وارد بدن ما میشه رو بتونیم دفع بکنیم، یک ویدیوی کامل صحبت کردم برای پاکسازی بدن از سموم، پاکسازی بدن از امواج که میتونید با خیال راحت در واقع به زندگی خودتون ادامه بدید و استرس دچار نشید و یاد بگیرید که چطوری در واقع بدن خودتون سیستم ایمنیش رو قوی کنید و پاکسازی بکنید بدن رو و تخلیه بکنید از سمومات و مواد سرطانزا. به این ویدیو هم توصیه میکنم مراجعه بفرمایید. و در پایان میخوام از زاویه طب سنتی هم به سرطان اشاره بکنم. طب سنتی میگه آنچه که سودا رو در تن زیاد میکنه که یکی از اخلاط چهارگانه بدن هست، این باعث زمینه سازی سرطان میشه، یعنی زمینه برای سرطان رو فراهم میکنه. چه چیزهای سودا رو زیاد میکنه؟ درونگرایی، غم و غصه، سرزنش و ملامتگری، روحیه خراب. کسانی که در واقع خیلی درونگرا میشن، میرن یک کنجی و شروع میکنن به خودخوری و ملامت، اینها بدونن که سودا رو دارن در خودشون زیاد میکنن. یا یک سری مواد غذایی که محتوایی نداره و در واقع در ویدیوی ممنوعات من بهش اشاره کردم، اون مواد هم سودا رو در تن زیاد میکنن. بنابراین بایستی بدونیم که بایستی بدنمون تعادل داشته باشه از لحاظ اخلاط و وقتی یه خلطی مثل سودا زیاد میشه و غلبه پیدا میکنه، زمینه ساز بیماری های مختلف مثل سرطان میشه. بنابراین مواد غذایی مفید و مضر برای سودا رو میتونید از سایت دکتر گرین لایف مقاله مربوطه ببینید و اطلاعات خودتون رو افزایش بده، یا سایت خانهاحسان.com که افراد که در ایران هستن میتونید بهش مراجعه کنید، قسمت مقالات و آگاهی خودتون رو افزایش بدید. شاد و سالم و موفق باشید. خدا نگهدار.